سلام به همه دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به 91مین قسمت از جامع ترین و بروزترین دوره ICDL که در حال حاضر تو قسمت 31 دوره ورد قرار داریم. این قسمت قراره بریم سراغ گروه بسیار کاربردی هدر اند فوتر. قطعا تا حالا با این امکان تو مجلات، مقالات، کتابا، بروشورا n بار برخورد داشتید. حالا شاید الان یادتون نیاد یا ندونید اصلا منظورم چیه. بیایید همین اول کاری بریم بهتون چند تا نمونهشو نشون بدم که اصلا متوجه بشین هدر و فوتر چی هست تا بعد بریم سراغ آموزشش. این نمونه‌ای که برای مثال براتون آوردم یک کتاب آموزشی به صورت PDF که مشخص کردم به صورت دو صفحه کنار هم نمایش بده تا بهتر متوجه هدر و فوتر بشین. بچه‌ها به این بخش بالای کتاب دقت کنید. بالای تمامی صفحات یه متن خاص تکرار شده. به این بخش هدر یا سرصفحه گفته میشه. پس ما به کمک هدر میتونیم مطالب مد نظرمون رو بالای همه صفحات سند تکرار کنیم. یعنی اینجوری نیست که نویسنده بالای همه صفحات که رسیده یه بار این متن رو هی تکرار کرده باشه. نه، یه بار تو هدر نوشته، این بخش تو همه صفحات ایجاد شده و تا ابد تو هر صفحه جدیدی که ایجاد کنه این هست داخل همون سندا، اسناد دیگه نه. این از هدر. حالا بریم سراغ یه مثال خوب برای فوتر. بچه‌ها این متنا و آیکونای پایین این صفحه رو ببینید. حالا دقت کنید تو پایین تک تک صفحات تکرار شده. به این بخش میگن فوتر یا پاصفحه. پس فوتر یا پاصفحه به ما کمک میکنه تا مطالب مد نظرمون رو تو پایین همه صفحات تکرار کنیم و درست مثل هدر یا همون سرصفحه نویسنده نیومده تو تک تک صفحات این بخش رو هی بنویسه، این آیکونا رو اضافه کنه. نه، یه بار تو فوتر نوشته به همه صفحات اضافه شده. خب حالا که با هدر و فوتر آشنا شدین، 3 تا نکته هست که باید بدونین. آقا معادل فارسی فوتر پاصفحه است، نه پاورقی. خیلیا به اشتباه به فوتر میگن پاورقی. پاورقی اینه. این یک کتاب PDF دیگه است. برای مثال براتون آوردم. پاورقی یا پانوشت معادل انگلیسیش فوتنوته، نه فوتر. برای دادن اطلاعات بیشتر راجع به یک کلمه یا جمله هم به کار میره. به این صورتی که میاد برای اون کلمه یا جمله یه عدد میذاره، بعد میاد پایین صفحه یا یه توضیحی راجع بهش میده، یا میاد نام لاتین اون کلمه رو مینویسه، یا یه مخففی تو متن هست کاملش رو براتون بیان میکنه. این فوتنوت دوستان، نه فوتر، که تو همه صفحات هم تکرار نمیشه و فقط مختص همین صفحه است. حالا تو جلسات آینده با پاورقی هم آشنا میشین. پس پاصفحه و پاورقی رو با هم قاطی نکنید. آفرین. 2. ما معمولاً از هدر و فوتر برای نمایش چه اطلاعاتی استفاده میکنیم؟ اون اطلاعاتی که توی این بخش داریم میاریم بالاخره باید یه سری ویژگی ها داشته باشه دیگه. هر چیزی رو که الکی نمیاریم اینجا. ما معمولاً برای نمایش عنوان، حالا میخواد نام کتاب باشه، فصول، یا اسم نویسنده اون مطلب، شماره صفحه، تاریخ سند، آدرس سند تو کامپیوتر و تو بعضی از مواقع لوگوی شرکت، دانشگاه یا سازمانمون استفاده میکنیم. پس نکته 3، ما علاوه بر متن از عکس و آیکون هم میتونیم توی هدر و فوترامون استفاده کنیم که با اونم آشنا میشید. خب تا اینجا با هدر و فوتر و کاربرداش آشنا شدید. حالا الان وقتشه که بریم یاد بگیریم که چطوری میتونیم به سندمون اضافه شون کنیم. برای اینکه بهتر یاد بگیریم و آموزشمون تمرین محور باشه، یه شبه مقاله اینجا داریم که میخوایم روی این با همدیگه کار کنیم و بریم جلو. این مقاله ما یه صفحه اولیه داره که لوگوی کانالمون، عنوان مقاله و نام محققه و مابقی 13 صفحه متن اصلی مقاله است. خب حالا پلن اینه که ما میخوایم به تمامی صفحاتمون هدر و فوتر اضافه کنیم. ابتدای ویدیو یاد گرفتیم که کجا باید بریم سراغشون. وارد تب اینسرت میشیم و از گروهی که به اسم خودشونه میتونیم انتخابشون کنیم.
بچه ها این جلسه هدر و فوتر رو باهاشون آشنا میشیم. انشالله جلسه بعدی میریم سراغ پیج نامبر، چون خود هدر و فوتر به اندازه کافی زمانبر هست. پیج نامبر هم یا همون شماره صفحه چون امکان خیلی مهم و کاربردی یا اصلا یه جلسه مجزا براش در نظر گرفتیم. انشالله جلسه بعدی میریم سراغ پیج نامبر. این جلسه فقط با هدر و فوتر آشنا میشیم. اول بریم سراغ هدر. انتخابش که بکنید یه لیست از تمپلیت یا همون قالبای آماده برای هدر اینجا وجود داره که بنا به کاری که دارید انجام میدید و سلیقتون میتونید یکی از همین الگوهای آماده استفاده کنید. هر کدوم از این قالب‌ها یه امکان دارن. مثلا این شماره صفحه رو براتون تو هدر میاره، این هم همینطور. این یکی اسم نویسنده و عنوان مقاله رو میاره، این یکی تاریخ و عنوان رو و حالا موارد دیگه که هر کدوم با یه استایل خاصه به خودشه. برای مثال من این رو انتخاب میکنم که میاد وسط هدر تو خط اول اسم نویسنده و تو خط دوم عنوان سندمون رو میاره. اسمم رو خودش نوشته. چرا؟ چون با اکانت مایکروسافتم ساین این کردم. اینا خودش اسم و فامیلمو داره دیگه. حالا تو بخش داکیومنت تایتل میام عنوان تحقیقم رو مینویسم، تأمین امنیت اینترنت اشیا. بذارید اصلا اسمم فارسی کنم، چیه انگلیسیه بابا. و تمام. به همین راحتی و سادگی یه هدر ایجاد کردم و هر آن چیز که میخواستم تو هدر به کار ببرم و نوشتم. نگاه کنید توی تمامی صفحات هم تکرار شده. حالا چند تا نکته هست که باید بررسیشون کنیم. 1. چه هدر چه فوتر. هر کدوم رو که انتخاب بکنید یه تب جدید تحت عنوان هدر و فوتر برامون باز میشه که کلی امکانات جدید در اختیارمون قرار میده که بررسیشون میکنیم جلوتر همه رو. 2. ما هدرمون رو تو دومین صفحه نوشتیم دیگه، ولی همونطور که خودتون دیدید به تک تک صفحاتمون اضافه شد. پس اصلا مهم نیستش که شما هدر یا فوترتون رو تو کدوم صفحه ایجاد کنید، به همه صفحات اضافه میشه دوستان. یعنی فکر نکنید که حتما باید به صفحه اول هدر و فوتر بنویسید. نه، اصلا برو شما صفحه 100 بنویس، به کلش اضافه میشه. 3. شما هر بلایی که دلتون بخواد میتونید سر فرمت متن داخل هدر و فوتر بیارید. انتخابشون میکنم. الان کنترل ای بزنم که کلشو انتخاب کنه. میرم تو سربرگ هوم دیگه، با همه این ابزارا که آشنا شدین. برای مثال فونتشو عوض میکنم، میذارم بی تیتر یا اصلا راستچینش میکنم به همین راحتی. حالا دقت کنید توی همه صفحات همین تغییرات ایجاد شد. نکته 4. برای خارج شدن از هدر یا حتی فوتر هم میتونید از سربرگ هدر و فوتر کلوز رو انتخاب کنید، هم میتونید کلید اسکیپ رو از روی کیبورد بزنید، هم میتونید خارج از هدر یا فوتر 2 بار کلیک کنید به همین راحتی. نکته 5. بچه‌ها اینکه هدر رو داره کم رنگ به ما نشون میده فقط به خاطر اینه که شما تشخیص بدید این متن سربرگ هدر جزو متن اصلی نیست. یه وقت اشتباه نگیرید اینا رو با هم، وگرنه توی پرینت کاملا پررنگه ها، با رنگ متن یکیه. اینها نگاه کنید، کنترل پی رو زدم که یه پریویو، یه پیشنمایش از متن بهتون نشون بده. میبینید هدر دقیقاً همرنگ متن اصلیه. پس اگر داره کم رنگ بهتون نشون میده به خاطر اینه که هدر و فوتر رو با متن اصلی قاطی نکنید. همین. با اسکیپ دوباره برگشتم به سند تا بریم سراغ نکته 6. برای انتخاب ناحیه هدر و فوتر نیاز نیست حتما برید داخل تب اینسرت هدر یا فوتر رو انتخاب کنید. فقط کافیه بیاین بالای کاغذ 2 بار کلیک کنید یا همون دابل کلیک کنید تا وارد این ناحیه بشین. بذارید اصلا یه سند جدید باز کنم. کلید ترکیبی یه سند جدید چی بود؟ کنترل ان. نگاه کنید الان بالای صفحه دابل کلیک کردم، ناحیه هدر برامون باز شد. بیرون ناحیه دابل کلیک کنم خارج میشه. میرم پایین صفحه دابل کلیک میکنم، ناحیه فوتر برام باز شد. کلوز رو میزنم میام بیرون.
پس نیاز نیست حتما برید از داخل اینسرت انتخابش بکنید. با دابل کلیک بالا و پایین صفحه میتونید وارد این ناحیه بشید. نکته هفتم، برای حذف هدر یا فوتر از کجا اقدام کنم؟ فرضاً من دیگه اینو نخواستم، چی کار باید بکنم؟ وارد خود ابزار هدر میشم، ریموو هدر، به همین راحتی. برای فوتر هم دقیقا همینه ها، به همین صورته. یعنی اگر یه فوتر ساختید باش حال نکردین، از بخش فوتر ریموو فوتر رو میزنید، پاکش میکنه. نکته هشتم، برای ایجاد هدر حتما باید از تمپلیت یا همون قالب های آماده خود ورد استفاده کنیم؟ نه، میتونیم هدر یا فوتر دلخواه خودمون رو داشته باشیم. با دابل کلیک ناحیه هدر یا فوتر رو انتخاب میکنیم. حالا هر چی دلم بخواد مینویسم، ستاره هم میذارم اینجا، بنویسم مقاله 2 موضوعشو مینویسم و میتونم با استفاده از امکانات تب هوم فرمت نوشتم و به هر شکلی که علاقه دارم تغییرش بدم. پس حتما نباید از تمپلیت های خودش استفاده بکنید، هر چی دوست دارید بنویسید. نکته نهم، هر آن چیز که در رابطه با هدر توضیح دادم تا اینجا برای فوتر هم قابل اجراست. یعنی تمامی این نکات برای جفت هدر و فوتر بود دیگه. من اومدم فقط یکیشو گفتم براتون. حالا برای مثال یه تمپلیت هم برای فوتر انتخاب میکنم که ببینید هیچ تفاوتی با هم ندارن. الان مثلا اینجا می نویسم، چی بنویسم؟ می نویسم آیتی من کلوز. نگاه کنید توی همه صفحات تکرار داره میشه به همین سادگی و راحتی. یکی دوتا امکان کوچیک دیگه هم بود، بریم با اونا آشنا بشیم. چی مثلا؟ ادیت فوتر که اونور ادیت هدرش هم وجود داره. انتخابش که بکنید میتونید فوتر یا حتی هدرتون رو ادیت کنید که اصلا نیاز نیست تا اینجا بیاید. دابل کلیک داخل هدر یا فوتر، با دابل کلیک داخل هدر یا فوتر میتونید ادیت رو لالت دنیا نرم، مغزم ترکید یه لحظه. آقا دابل کلیک کنید داخل هدر و فوتر میتونید ادیتشون کنید. یه مقدار سرماخوردگی دارم، ببخشید دوستان، من یه مقدار من نمیدونم چرا هر وقت میام یه جلسه رکورد بکنیم من سرما خوردم. این کار خدا رو اصلا قسمت نیست. بعد میگید ویدیوها چرا دیر به دیر میاد. آقا میتونید تمپلیت های هدر و فوتر بیشتری از سایت خود مایکروسافت ببینید و دانلود کنید و استفاده کنید و همین، چیز خاص دیگه ای نداره اصلا. دیگه وقتشه که بریم سراغ امکانات بیشتری که تو تب هدر و فوتر برامون در نظر گرفته شده. بریم ببینیم چیا برامون داره. البته قبلش برای اینکه بهتر متوجه گزینه ها بشین، من فوتر رو پاک میکنم. تا الان یاد گرفتین که چه هدر و چه فوتر رو اگر خواستید حذف کنید، هدر یا فوتر رو انتخاب میکنید، ریموو رو میزنید. ولی من این کار رو نمی کنم. متنم رو انتخاب میکنم، بک اسپیس رو میزنم، از کل صفحات پاک شد. نیاز نیست تو منوش برید بچه ها. حالا بریم که با این گزینه ها بیشتر آشنا بشیم. بچه ها من داخل فوتر دارم انجامشون میدم. شما اگر دوست دارید تو هدر بنویسید و تمرین کنید. تمام این گزینه ها بین هدر و فوتر مشترکه. اوکی؟ بریم سراغ گزینه اول، دیت اند تایم، تاریخ و ساعت. انتخابش که بکنید کلی فرمت های مختلف ساعت و تاریخ براتون میاره. حالا بنا به نیاز خودتون میتونید یکیش رو انتخاب کنید. البته قبلش از بخش لنگویج میتونید فارسی رو انتخاب کنید که خب یه مقدار ساعت و تاریخ ها تقریبا میشه گفت فارسی میشه، نه کامل. که خب من با این حال میکنم مثلا. حالا اگر انتخابش کنم اوکی یا بزنم اعمال میشه. ولی قبلش یه نکته رو آرزشم خدمتتون که اگر تیک گزینه آپدیت اتوماتیکلی رو بزنید این تاریخ دائما بروز میشه و اگر تیکشو نزنید تاریخ همین این لحظه تا همیشه میمونه داخل سندتون. این از دیت اند تایم. بریم سراغ امکان بعدی، داکیومنت اینفو، که یه سری اطلاعات از سندمون میتونه به هدر یا فوترمون اضافه کنه. مثل چی؟ مثل اسم نویسنده که خب من چند لحظه قبلتر چون ادیتش کردم انگلیسی بود دیگه، فارسیش کردم الان همونو آورده برامون.
یا مثلا اسم فایل، من فایل رو J31 ذخیره کرده بودم دیگه، نکنید نوورد برام. آدرس فایل توی سیستم، شاید بگید چه امکانه بی خودی آخه اسم فایل یا آدرس فایل. دوستان توی یه سری از ادارات شما باید فرماتون و اسنادتون رو توی فضای شیر سازمان بذارید. بعد وقتی یه سند و یه فرم رو با اطلاعات پر میکنید، پرینت میگیرید میدین به یه شخص دیگه تو سازمان، باید مشخص باشه این فرم، این سند از کجای فضای شیر اومده، اسم فایلش چی بوده. اونجاها مهم میشن این امکانات. پس همچین بی خود بیکار بردم نیستن این دوتا. و در نهایت داکیومنت تایتل که عنوان سندمون رو برامون میاره، که خب اینم همین چند دقیقه پیش چون وارد کرده بودم برامون اوورد. و یعنی یه متن انگلیسی داکیومنت تایتل می آورد و خودتون دستی می نوشتید، مثلا 5 دقیقه پیش. بچه‌ها موارد اصلی و پرکاربرد داکیومنت اینفو همین 4 تاست، ولی تو بخش داکیومنت پراپرتی یه سری گزینه‌های بیشتر براتون در نظر گرفته که میتونید از اونها هم بسته به نیازتون استفاده کنید، ولی اصلیاش همیناست. حالا اگر خودتون علاقه داشتید برید اینم مطالعه کنید یا تمرین کنید تو خونه. گزینه بعدی کویک پارتس، اصلا راجع بهش تو این جلسه صحبت نمی کنم، چون جلوتر توی یه جلسه کاملا فقط میخوایم راجع به همین امکان صحبت کنیم، اونجا باهاش آشنا میشیم، پس فعلا بیخیاله این. از گزینه بعدی یعنی پیکچر میتونیم به هدر یا فوترمون عکس اضافه کنیم. بریم امتحان کنیم. دیگه فوترمون که جا نداره، داره میترکه، بریم تو هدر این کار رو انجام بدیم. تو هدر صفحه بعدی پیکچر رو انتخاب میکنم و این تصویر رو که آیکون یه لوکیشنه انتخاب میکنم. خب خیلی بزرگه، اول رپ تکستش رو عوض میکنم، حالا یکم کوچیک‌ترش میکنم که بتونم قشنگ جا به جاش کنم. همینجا خوبه. حالا میام کنارش آدرس هم می نویسم، مثلا می نویسم ایران، تهران، میدان، حالا ادامهش مهم نیست. نگاه کنید توی همه صفحات تکرار شد به همین راحتی. آنلاین پیکچرز هم که کاملا مشابه پیکچره، با این تفاوت که میتونید در سطح اینترنت عکس‌ها رو پیدا و درج کنید که قبلا هم با این آشنا شدید تو جلسات گذشته. این از گروه اینسرت. بریم سراغ گروه نویگیشن. بچه‌ها دو تا گزینه اولش یعنی گو تو هدر و گو تو فوتر همیشه فقط یکیش میتونه فعال باشه، چون شما یا تو هدر کلیک کردین که این تب رو براتون آورده یا تو فوتر. اگه تو سر صفحه باشین گو تو فوتر براتون فعاله که با انتخاب شما رو به فوتر انتقال میده، و اگر تو پا صفحه باشین گو تو هدر براتون فعاله که شما رو به هدر میبره. همین. در کنار اینا ما 3 تا امکان پریویوز، نکست و لینک تو پریویوز رو داریم که خیلی از اساتید به اشتباه میگن که خب این گزینه مثلا شما رو از این هدر انتقال میده به هدر قبلی، این هم انتقال میده به هدر بعدی، یا اگر تو فوتر باشین فوتر قبلی و بعدی. اینجا 2 تا مسئله پیش میاد. خب استاد محترم، اصلا این هدر یا این فوتر که ما توشیم با هدر یا فوتر بعدی یا قبلی که هیچ فرقی نمیکنه. چه اهمیتی داره ما توی این هدر باشیم یا هدر بعدی یا قبلیش؟ 2 چرا خب اصلا انجامش نمیدی که ببینیم؟ چون اصلا انتقالی انجام نمیشه، چه به بعدی چه به قبلی. پس کار این 3 تا چیه؟ بچه‌ها یه امکانی هست که شما حالا چند جلسه آینده میرسیم بهش، باهاش آشنا میشید. اسمش بریکسه. البته این جلسه هم بهش میپردازم چون توی هدر و فوتر خیلی کاربرد داره، ولی فقط یه بخششو نه همشو. حالا بعداً کامل باهاش آشنا میشید. این چه کاری برای ما انجام میده؟ خیلی گزینه‌های مختلفی داره، ولی یکیش که خیلی به همین موضوع این جلسه ما مرتبطه، یعنی به همین هدر و فوتر، نه حتی شماره صفحه که ایشالا جلسه بعدی باهاش آشنا میشید، این گزینه نکست پیجه که بهش سکشن بریک هم میگن یه سریا. این میاد چی کار میکنه؟ تو توضیح خودش نوشته insert a section break and start the new section on the next page. یه سکشن بریک ایجاد کن، اعمال کن و بخش جدیدی رو شروع کن. حالا منظورش از بخش جدید چی هستن؟ بذارید اول اعمالش کنم.
اینجوری بهتر متوجه میشید. برای اینکه درست اعمال بشه بچه‌ها باید برید آخرین خط صفحتون وایسید، از تب لیاوت از بخش بریک نکست پیج رو انتخاب کنید. حالا اگر برم تو هدر یا فوتر همین صفحه دقت کنید چه اتفاقی افتاد. چی میبینید؟ فوتر سکشن 1، هدر سکشن 2. یکم میام پایین تر فوتر سکشن 2. یعنی هدر و فوتر و شماره صفحه از این صفحه به قبل میتونه یه شکل باشه چون تو سکشن 1 تو بخش 1. هدر و فوتر و شماره صفحه از این صفحه به بعد که وارد سکشن 2 شده به یه شکل دیگه میتونه باشه. شاید الان پیش خودتون بگید پس چرا هنوز هدر و فوترها شبیه هم دیگه است؟ ببینید اون تازه مرحله اول بود دوستان. 2 تا مرحله دیگه هم وجود داره که بعد از انجام اونا تازه میتونید هدر و فوتر 2 تا بخش از یه سند یا اصلا حالا حتی بخشای بیشتر ما میتونیم 100 تا سکشن ایجاد کنیم با هم دیگه تفاوت ایجاد کنیم توشون. مرحله دومش چیه؟ باید بیاید گزینه لینک تو پریویوس رو غیر فعال کنید. نگاه کنید اصلا لینک تو پریویوس تا الان غیر فعال بود، الان تازه برای ما فعال شده. باید این گزینه رو غیر فعال کنیم. نگاه کنید اصلا بچه ها اینجا چی نوشته؟ سیم از پریویوس، مشابه قبلی. یعنی هدر ما همچنان مشابه هدر قبلی مونه. شاید به 2 تا سکشن مختلف تقسیم شده باشه ولی همچنان مشابه قبلیه. ولی اگر من بیام گزینه لینک تو پریویوس رو غیر فعال کنم نگاه کنید دیگه سیم از پریویوس هم برداشته شد. و حالا اگر هر چیزی ما اینجا توی هدرمون بنویسیم فقط توی سکشن 2 اعمال میشه نه سکشن 1. یعنی این همه توضیح دادیم یهو رفتیم توی بخش دیگه ای، رفتیم توی لیاوت، برگشتیم که فقط بفهمید کار لینک تو پریویوس چیه. لینک تو پریویوس یعنی پیوند به قبلی. وقتی فعال هدر و فوتر این سکشن که اینجا سکشن 2 به یک پیوند داره، غیر فعالش که بکنید میاد این پیوند رو ورم داره. این بود گام دومش. حالا گام سومش چیه؟ تو هدر و فوتر بخش جدید متن دلخواهمون رو مینویسیم و یا نه همچنان هم قبلی رو میخواد بهمون نمایش بده دیگه. مثلا من در نظر میگیرم که از اینجا به بعد فصل دومه، اونو پاکش میکنم مینویسم فصل دوم. حالا بچه ها نگاه کنید از اینجا به بعد ماجرا، از اینجا به بعد مقاله ما، این سند ما دیگه هدر سکشن 2 که داره تکرار میشه. حالا برگردم بالاتر که هدر سکشن 1 رو ببینید میبینید همون متن قبلی مونده. به همین راحتی تونستیم تفاوت ایجاد کنیم بین هدرها یا فوترهای یه سند از یه جایی به بعد یا به قبل. بچه کلی هم سکشن مختلف میتونید داشته باشید. یعنی شما شاید مثلا این مقاله که دارید مینویسید آقا 10 تا فصل داره، از یه جایی به بعد مثلا میخواید برید توی فصل سوم دوباره یه سکشن بریک میزنید، لینک تو پریویوسش رو برمیدارید، بعد مثلا یه هدر جدید براش میذارید یا یه فوتر جدید براش میذارید. اصلا میخواید فوتر رو عوض بکنید که حالا با اونم جلوتر آشنا میشید. اونو توی پیج نامبر یه مثال خیلی خوب میخوام براتون بذارم، قشنگ اونجا متوجه میشید اینو. حالا بعد از این که سکشن های مختلف ایجاد کردیم بچه ها تازه الان گزینه نکس و پریویوس هم تازه راه میفته. اگر پریویوس رو بزنم ما رو میبره به هدر قبلی که سکشن 1 و اگر نکس رو بزنم ما رو میبره به هدری که توش بودیم سکشن 2. دیگه نکس رو بزنم چه اتفاقی میفته؟ یعنی یه بار دیگه نکس رو بزنم چه اتفاقی میفته؟ هیچی، چون ما سکشن دیگه ای نداریم. اگر سکشن 3 یا 4 رو بسازیم اون موقع میتونیم باز از نکس استفاده کنیم. این هم از گروه نویگیشن. حالا بریم سراغ گروه بعدی، آپشنز، که اگر بخوام باهاتون رو راست باشم مهمترین بخش این جلسه همین گروهه. پس این بخش رو حساب دقت کنید. اگر تا الان خودتون تو خونه پا به پای من پیش اومده باشین قطعا متوجه یه مشکل خیلی بزرگی در رابطه با هدر و فوتر شدید. بفرما، من چیزی نمیگم، ببینم خودتون متوجه میشید. هدر و فوتر به صفحه اولمونم که مشخصاتمونه اضافه شده، در صورتی که شما تو صفحه اول کدوم کتاب، تو کدوم جزوه، تو کدوم مقاله یا گزارش کار دیدین که هدر و فوتر باشه.
اصلا چه ربطی به صفحه اولیه که معرفیه داره؟ پس ما توی صفحه معرفیمون نباید هدر داشته باشیم، نه فوتر، و نه حتی شماره صفحه که حالا بعداً قراره باهاش آشنا بشید. چی کار کنیم که این موارد از صفحه اول حذف بشه؟ different first page. تیک گزینه different first page به معنی صفحه اول متفاوت رو بزنید. دیگه نه هدر، نه فوتر، نه شماره صفحه رو تو صفحه اول بهتون نمایش نمیده. یا اینکه میتونید یه هدر و فوتر مجزا فقط و فقط برای صفحه اول بذارید. فقط تو همه صفحه بهتون نشون داده میشه. چرا؟ چون صفحه اول به یه سکشن کاملا مجزا تبدیل شده. بعد به اینجا دقت کنید. first page header. next رو میزنم هدر سکشن 1، دوباره next رو میزنم هدر سکشن 2. هدر و فوتر های متفاوت ما توی این سند به 3 تا رسیده. دیدین که اسامیشون هم متفاوت شده. پس گزینه different first page کارش اینه که هدر و فوتر صفحه اول مقالمون رو کاملا مجزا میکنه کل سند. بریم سراغ گزینه بعدی different odd and even pages. صفحات زوج و فرد متفاوت. یعنی چی؟ برای اینکه بهتر متوجه بشید بیاید برگردیم به همین مثالایی که اول ویدیو داشتم بهتون نشون میدادم. توی صفحه زوج نوشته آموزش مفاهیم پایه در تحلیل مدارهای الکتریکی، ولی تو صفحه فردش هم همینو نوشته؟ نه، نوشته فصل نخست یادآوری مفاهیم اساسی و کلیات. میبینید تو صفحه زوج و فرد بعدی هم به همین صورته. این گزینه هم دقیقاً برای ما همین کار رو میکنه. تفاوت ایجاد میکنه تو هدر یا فوتر صفحات زوج و فردمون. حالا برای اینکه بهتر متوجه بشین بذارید همین سند رو مجدد از اول باز کنم که برگرده به تنظیمات اولیه، چون تو قبلی یه سکشن 2 ایجاد کرده بودیم. من اگر اینو روی سکشن 1 مثلا اعمال کنم دیگه روی 2 نمیرفت، چون یاد گرفتید که 1 و 2 دیگه کاملا مجزا میشه از هم. برای اینکه بهتر بفهمید همون سند رو از اول باز میکنم. خب حالا اصلا پلن چیه؟ پلن رو اول بهتون بگم بعد بریم سراغ اجراش. من میخوام توی تمامی صفحات زوجم اسم کتابم بیاد و توی تمامی صفحات فرد اینکه فصل چندمه بیاد و همینطور صفحه اولم نه هدر داشته باشه نه فوتر. بریم شروع کنیم. برای اینکه صفحه اولم نه هدر داشته باشه نه فوتر تیک گزینه different first page رو میزنم. حالا میخوام صفحه زوج و فردم متفاوت باشه، پس تیک گزینه different odd and even page رو هم میزنم. حالا به اسامی هدر و فوتر را دقت کنید. first page header، هدر صفحه اول که با کل سند متفاوته. حالا میرم صفحه بعدی نوشته even page header، اسمش عوض شده هدر صفحه زوج. حالا اگر بریم صفحه پایین تر odd page header، هدر صفحه فرد. پس هدر زوج و فرد و صفحه اول از هم مجزا شدن. حالا من میخوام تو صفحات زوج هدر اسم کتابم باشه. اوکی، می نویسم تامین امنیت اینترنت اشیا، یکم جینگل مستونش میکنم و در مرحله بعدی پلن ما این بود که هدر صفحات فرد شماره فصل باشه. می نویسم فصل شماره 1، حالا هرچی که هست بمانه. حالا برای اینکه نتیجه رو بهتر ببینید میام نوع نمایشش رو مثل کتاب بکنم. نگاه کنید صفحه اول که هیچی نداره. از صفحه بعد تو صفحات زوج نوشته تامین امنیت اینترنت اشیا، تو صفحات فرد نوشته فصل شماره 1. یعنی دیگه هدر صفحه زوج و فرد شبیه هم نیست. حالا بچه ها بیان یکم پلن و پیچیده ترش کنیم. مثلا بگیم از این صفحه به بعد فصل 2 شروع میشه و میخوام تو صفحات زوج همچنان همون اسم کتابمون بمونه، تو صفحات فردم بشه مثلا فصل 2. چی کار باید بکنیم؟ همین الان یاد گرفتیم.
اگر میخواستیم هدر و فوترمون یه صفحه‌ای به بعد کاملا متفاوت با قبلیش بشه، باید یه سکشن جدید ایجاد میکردیم. برای ایجاد یک سکشن جدیدم پایین صفحه قبلیش کلیک میکردیم، تب لیاوت، گزینه بریکس، از بخش سکشن بریکس نکست پیج رو انتخاب میکنیم. حالا چه اتفاقی افتاد؟ از اینجا به قبل میشه سکشن 1، از اینجا به بعد میشه سکشن 2، ولی همچنان داره از سکشن 1 تبعیت میکنه. نگاه کنید صفحات زوج ما همچنان تامین امنیت اینترنت اشیاست، صفحات فردش هم همچنان نوشته فصل شماره 1. بعد من پلنم اینه که فقط اینو تغییر بدم دیگه، این بشه فصل شماره 2، ولی من اگر الان دست به این بزنم تو کل سندم از اول تا آخرش میشه فصل 2. چرا؟ ما که اصلا وارد یه سکشن دیگه شدیم. علتش چیه؟ چون قرار شد اگر سکشن 1 و 2 متفاوت از هم بودن، گزینه لینک تو پریویوز رو غیر فعال کنید. دوستان نگاه کنید الان فعاله. این پایین هنوز نوشته سیم از پریویوز، یعنی من اگه اینو تغییر بدم تو بالایی ها اعمال میشه تو سکشن 1. حالا بعد از اینکه این گزینه رو غیر فعال کردم، من میتونم تازه این 1 رو بکنم 2. اسکیپ رو میتونم تا از این محیط خارج شم، از ویو ساید تو سایدش میکنم، بریم از اول دوباره چکش کنیم. صفحه اول که چیزی نداره، درسته. بعد تو صفحات زوج اسم مقالمونه، تو صفحات فرد شماره فصل، و از یه جایی به بعد باید شماره فصل 1 بشه 2 که بله از اینجا به بعد به درستی انجام شده. ولی یه نکته به شدت مهم هست که میخوام ببینم اصلا متوجه شدین یا نه. این صفحه که این وسط افتاده بین سکشن 1 و 2 چرا هیچی نداره؟ چرا هدرش خالیه؟ ویدیو رو پاس کنید، فکر کنید بچه. منم ثبت میکنم الان یکم. خب امیدوارم که متوجه شده باشین. اگه هم نشدین اشکالی نداره، بیاین بهتون بگم. خب من هدر رو انتخاب میکنم، دقت کنید اینجا دقیقا مرز سکشن 1 و 2، یعنی این اولین صفحه سکشن 2. چی نوشته؟ First page header section 2. اومده هدر و فوتر صفحه اول سکشن 2 مونم مجزا کرده. تیک گزینه different first page برای سکشن دوممونم فعاله. تیکشو برمیدارم، درست شد. از first page header سکشن 2 تبدیل شد به odd page header 2. حالا برمیگردم از اول، نگاه کنید. صفحه اول ما همچنان هیچی نداره، نه هدر داره نه فوتر، چون برای سکشن 1 تیک different first page رو زدیم. این از صفحه زوج و فرد سکشن 1، این هم از صفحات زوج و فرد سکشن 2. میبینید دیگه هیچ صفحه خالی هم این وسط نمونده. دیگه کامل تر از این اصلا نمیشه براتون توضیح داد. اگر هنوز فکر میکنید خوب متوجه نشدید یا گیج شدید، به خاطر اینه که باید تمرین کنید خودتون، پای سیستماتون انجام بدین همینو. با توضیحات من تهش 50% ماجرا رو متوجه بشین. بچه باید خودتون هم تمرین کنید تا 100% ملکه ذهنتون بشه. بگذاریم بریم سراغ شو داکیومنت تکست. تیکش هم به صورت پیش فرض خورده. معنیش هم میشه نمایش متن سند، یعنی زمانی که ما میریم توی هدر یا فوتر، تو متن سند رو به من نمایش بده. کمرنگ بهت نشون میده که تو بفهمی توی هدری یا توی فوتری، ولی نشون میده. تیک این گزینه رو برداری تا زمانی که توی هدری یا فوتری دیگه متن رو بهت نشون نمیده. ولی اینجا کار نمیکنه. چرا؟ چون من سکشن های مختلف تعریف کردم. بذارید یه سند جدید باز کنم که سکشن بندی نشده باشه. خب میرم توی هدر یا فوتر، بعد تیک این گزینه رو برمیدارم. میبینید دیگه متن رو به هم نشون نمیده تا مادامی که داخل هدر یا فوترم. بیام بیرون دوباره میتونم ببینمش، فقط زمانی که داخل هدر و فوترید نمیتونید ببینید. همین، خیلی چیز خاصی نیست شو داکیومنت تکست. یعنی کل این جلسه یه طرف، اهمیت این سه تا گزینه یه طرف. یعنی بعدها اگر یه زمانی شما بخواین از هدر و فوتر تو اسنادتون استفاده کنید،
قطعا میاید سراغ همین گزینه ها. شاید یکی از این گزینه ها هم به کارتون بیاد، شاید هم نه، ولی این سه تا link to previews, different first page, different odd and even page حتما به کارتون میاد. بریم سراغ پوزیشن. کلا سه تا ابزارم بیشتر نداره. header from top، فضای هدر از بالای صفحه چقدر فاصله داشته باشه، میتونیم بیشتر یا کمترش کنیم. و گزینه بعدیش هم footer from bottom که خب من چون اینجا فوتر ندارم بچه ها بذارید برگردم به همون سند قبلیم. نکنید الان خوب شد. میتونم فضای فوتر رو از پایین صفحه بیشتر و یا کمترش بکنم. همین. برای اینکه آخرین گزینه‌اش یعنی insert alignment tab رو هم بررسی کنیم هم برمیگردم به سند قبلیمون. اونجا خیلی هدرامون شسته رفته تره، بهتر میتونید متوجه بشید. میتونید الاینمنت رو داخل هدر یا فوتر انتخاب کنید که چپ چین، وسط چین یا راست چین بشه، که خب چه کاریه تا اینجا بیاید. هم از هوم به این وضعیت دسترسی دارید، هم میتونید با کلید ترکیبیاش که جلسات گذشته یاد گرفتید جابجاش کنید. کنترل و ال چپ چین، کنترل ای وسط چین، کنترل آر راست چین. یه بخشی هم داره لیدر. اون چی کار میکنه؟ میتونید یکی از این 5 تا حالت رو انتخاب کنید، البته یکیش که هیچی نیست، میمونه این 4 تا. میاد به اندازه یه نصف خط براتون نقطه چین، خط چین یا آندرلاین میندازه. مثلا اینجوری میشه. البته من حواسم نبود کنارش کلیک کرده بودم. این معمولا پایینش میندازن دیگه. یه اینتر بزنم نگاه کنید الان نقطه چینا پایینش افتاد. حالا قبلا بهتون یاد داده بودم که اگر 3 تا دش یا همون خط چین بندازید یه اینتر بزنید یه خط کامل براتون میندازه. 3 تا مساوی بزنید یه اینتر 2 خط. 3 تا ستاره نقطه چین، 3 تا هشتگ 3 خط و حالا موارد دیگه. و اگر دقت کنید تو تمامی صفحات فرد سکشن 2 این 3 خط افتاده براتون، چون اونجا اعمالش کردیم. سکشن بندی های مختلف کرده بودیم دیگه. کلاس هدر هم فوتر هم که باهاش آشنا شدید دیگه. شما را هدر و فوتر میاره بیرون و وارد متن اصلیتون میشید. این هم از این. بچه ها هدر و فوتر با تمامی جزئیاتش تموم شد. دوست عزیز آیتی منی، نه توی هیچ کلاسی، نه توی هیچ دوره‌ای، به خدا که اگر گروه هدر و فوتر رو بهت تا این حد با سناریوهای مختلف و کامل بخوان آموزش بدن، چه برسه رایگان. پس برای این که خستگی منم در بره، ویدیو رو لطفاً لایک کن و لطفاً با دیدن تبلیغات‌های ابتدا، حین و انتهای ویدیو از کانال خودت حمایت کن. دمت گرم. همین. مرسی که هوای ما رو دارید. این بود از 2 امکان بسیار کاربردی و مهم هدر و فوتر. 2 بار که مقاله بخواین بنویسین تازه متوجه اهمیت این جلسه میشین. حتما پای سیستم‌های خودتون تمرین کنید که اگر به مشکلی خوردید برگردین و دوباره ویدیو رو ببینید. و اگر سوالی داشتین داخل کامنت ها بپرسین تا جواب بدم. ایشالله جلسه بعدی هم میریم سراغ آخرین ابزار این گروه، یعنی پیج نامبر. و این رو هم بگم که اگر تا الان عضو کانال نشدید حتما سابسکرایب کنید چنل رو. لایکاتون هم حسابی به ما امید میده برای ادامه دادن. و همین، مراقب خودتون باشین. دوستدار شما فرزین نظری هستم و تا جلسه بعدی فعلا خدا نگهدار.